به نام الله و با سپاس بر او و سلام و صلوات بر پیامبر رحمت، کسی که پروردگارش او را در شبی از مسجد الحرام به مسجد الاقصا رسانید، سرور عزیزمان محمد ابن عبدالله. همچنان در غزوه تبوک هستیم که به غزوه اسره معروف شد، زیرا سختی‌های زیادی را برای پیامبر و یارانش به همراه داشت. قسم به الله که من الله و رسولش را دوست دارم و انشاءالله به مجاهدین راه الله خواهم پیوست، اما سختی این جنگ بسیار است. مسافت طولانی و هوا گرم است. کمی استراحت خواهم کرد، سپس آماده می شوم و به آنها می پیوندم. لشکر مسلمانان برای مقابله با بزرگترین و قدرتمندترین دولت آن زمان یعنی روم حاضر می شد و رسول الله علی ابن ابی طالب را به عنوان جانشین خود در مدینه انتخاب نمود و علی که علاقمند جهاد بود از این امر ناراحت شد. ای علی، الله نگهدارت باد و یاورت در حمایت از اهل مدینه. علی گفت: ای خالد، به الله قسم که نمی خواهم هم نشین زنان و کودکان و سال خوردگان باشم، اما این دستور رسول الله صلی الله علیه و سلم است. از رسول الله اطاعت کن و به این امر راضی باش، هم این جهاد است و هم آن. و منافقان بعد از آن که سپاه را همراهی نکردند از خوشحالی خنده سر می دادند. علی صدای منافقان را شنید و اسبش را به حرکت درآورد و به سوی رسول الله به راه افتاد.
علی به مانند تیری که از کمان رها شده خود را به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسانید و گفت ای رسول الله، مرا با خود به جهاد ببر، زیرا مردم میگویند مرا نبرده ای تا بر تو سنگینی نکنم و از دست من راحت باشی. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود دروغ گفتند، من تو را جانشین خود قرار دادم تا مراقب اهل بیت من باشی. ای علی، آیا راضی نمی شوی که برای من به مانند هارون برای موسی باشی؟ با این تفاوت که بعد از من پیامبری نیست. علی برگشت و رسول الله به راهش ادامه داد. لشکر مسلمین در حرکت بود و تعدادشان آنقدر زیاد بود که یک مرکب در میان 18 نفر میچرخید. خورشید در وسط آسمان بسیار سوزان و هوا به شدت گرم بود. لشکر بسیار گرسنه و تشنه بود و از شدت گرسنگی حتی مجبور می شدند برگ درختان را نیز بخورند و تشنگی طاقت آنها را بریده بود. اما همه این سختی ها عزم و تلاش و جهادشان را تحت تأثیر قرار نداد. به همین خاطر است که این لشکر لقب جیش الاسره یعنی لشکر سختی گرفت. ای رسول الله، اجازه بده که تعدادی از شترها را قربانی کنیم تا از گوشتشان و آب موجود در شکمشان بخوریم و بیاشامیم. رسول الله اجازه داد تا تعدادی از شترها را قربانی کنند و سپس دستان مبارکش را به سمت آسمان بلند کرد و به درگاه الله دعا نمود و آنقدر دعا کرد تا باران شروع به باریدن نمود و به برکت رسول الله صلی الله علیه و سلم همه صحابه و لشکریانشان از آن آب نوشیدند و سیراب شدند و سپس ظرف‌های خود را نیز پر کردند. به الله قسم که هرگز به رسول الله نمی‌رسی ای کعب ابن مالک. محمد با لشکری عظیم آمده. شکستشان ندادیم وقتی 3000 نفر بودند. چطور شکستشان دهیم وقتی 30000 نفرند؟ برویم زود به پادشاه خبر دهیم. برویم برویم. سرورم قیصر، تعدادشان زیاد است ای پادشاه بزرگ روم، توان مقابله با آنان را نداریم. دارن می آیند سرورم، ما نابود می شویم. محمد هم با آنان آمده؟ بله سرورم. زمانی که با آنها نبود با قدرت بی نظیری می جنگیدند، حال که با آنهاست چه خواهند کرد؟ پس سفیری از خود را با پیغام صلح به سوی محمد می فرستیم و جانمان را حفظ می کنیم. فکر خوبیست سرورم. وقتی که رومی ها خبر آمدن رسول الله و لشکرش را شنیدند، ترس به سراغشان آمد و سپاهشان پراکنده شد و سربازانی که با آنها آمده بودند
به سمت دره ها و کوه ها فرار کردند و از سپاه رسول الله مخفی شدند و رومی ها بدون جنگ شکست خوردند و الله مؤمنان را از شر جنگ حفظ کرد. پیامبر چند روز در تبوک ماند و برای مسلمانان به تعلیم احکام دین پرداخت و قبایل آن منطقه با سردارانشان آمدند و با رسول الله پیمان صلح و دوستی بستند. رسول الله از خالد ابن ولید خواست تا به همراه گروهی به سمت پادشاه دومت الجندل اکیدر ابن عبدالملک برود. اما ای رسول الله، قلعه‌اش بسیار محکم است. رسول الله به خالد فرمود او را در حال شکار گاو میشی خواهی دید، از او بخواه تا نزد من بیاید. فرمانتان اطاعت می شود ای رسول الله. ای خالد، این پادشاه چگونه به شکار می رود؟ رسول الله فرمود او را در حال شکار خواهیم دید، پس صبر کرده و او را می یابیم. می بینی ای مرد، این گاو سربازی از سربازهای الله است. تا کنون چنین چیزی دیده بودی؟ به الله قسم که ندیدم. چه کسی آنها را ترک می کند؟ هیچ کس، برای شکارشان می روم. راست گفتی ای رسول الله، بروی. ای پادشاه. کیستی؟ خالد ابن ولید، رسول الله می خواهد شما را ببیند. محمد؟ آری، با شما نزد او خواهم رفت. رسول الله پادشاه اکیدر را مورد استقبال قرار داد. ای محمد، آیا ممکن است که صلح کنیم و با هم نجنگیم؟ پیامبر اکرم فرمود اگر این گونه می خواهی شما از طرف ما در امان هستید. پادشاه اکیدر از اینکه رسول الله با او به خوبی رفتار کرده بود خوشحال شد و برای ایجاد صلحی پایدار و مداوم تنپوش طلاکاری شده اش را به رسول الله هدیه داد. مسلمانان آن را گرفتند و با علاقه لمس می کردند. رسول الله به آنها فرمود آیا به این علاقمند شدید؟ سوگند به کسی که جانم در دست اوست، دستمال های سعد ابن معاذ در بهشت بهتر از این است. رسول الله با خارج شدن در این شرایط سخت خطر رومی ها را خونسا نمود و پیروزمندانه و بدون هیچ جنگ و نبردی بازگشت. و در راه بازگشت عبدالله ذوالبجادین فوت کرد. او جوانی بود که از رسول الله درخواست کرد تا از الله بخواهد که او را شهید گرداند و رسول الله فرمود اگر در سختی های مسیر جهاد بمیری شهید هستی. او به آرزویش رسید و رسول الله با دست خود او را دفن نمود و برایش دعا فرمود. بار الها من از این بندعت راضیم، تو نیز از او راضی باش ای پروردگارم. بسم الله الرحمن. به نام الله بخشنده مهربان. و ای محمد، تو را جز رحمتی برای جهانیان نفرستادیم. بگو در حقیقت
به من وحی می شود که بی تردید معبود شما معبودی یگانه است، پس آیا تسلیم دعوت حق می شوید؟ اگر روی گردان شدند، بگو من همه شما را به طور یکسان آگاه کردم و درباره عذاب الهی هشدار دادم و نمی دانم آنچه که به شما وعده داده می شود نزدیک است یا دور. یقینا او تعالی سخن آشکار و نیز آنچه را در دل خیش پنهان می کنید می داند. حقنا المختوم غالي وحبك ملينا، بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعينينا. غالي وحبك ملينا، بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعينينا. ما انت اللي بيك فرح الحزين وعالصراط ملينا.